هزار و یک عذاب دارد مهاجر، هزار و یک عذاب دارد مهاجر، دل داغ و کباب دارد مهاجر. شراب غم چکد اندر گلویش، کجا میل شراب دارد مهاجر. گه در فکر کار و فکر خانه، گه در فکر کار و فکر خانه، دیگر در سر چه ها دارد مهاجر. بغیر حسرت و درد و علم ها، دیگر در بر چه ها دارد مهاجر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته دوستان و برادران عزیز. الحال به دست ما یک مکتوب رسیده است از یکی از برادران مهاجرمان که خودشان خواهش کردند که آن را برای شما قصه نماییم. وقتی که خرد بودم و خود را می شناختم، پدرم به مهاجرت می رفت و من باشم گریه می کردم. به مادرم می گفتم پدرم باز می آید. مادرم باشد با عالم می گفت خدا خواهد بچه می آید. همین طور از بین 2 سال می گذشت، 3 سال می گذشت. پس آن پدرم از غربت می آمد و البته که در این مدت من کلانتر می شدم. من می سبزیدم و اما مادرم می خشکید، یعنی موی سرش سفید می شد. پدرم نیز همین خیل، مثل که در غریبی به جای 1 سال 2 سال پیر می شوی. اما من نمی فهمیدم و آرزو می کردم که من هم کلان شوم مثل پدرم به مسکو می روم و این اولین آرزویم بود که در تجربه عملی شد و از بین سالها گذشت. من باشم راه گرفتم سوی مسکو. بعد از چند مدت گفتم خدایا این چی آرزویی بود، این چی آرزویی بود که من می کردم، این چی آرزویی بود که تو عملیش کردی. هزاران بار به درگاهت شکر گزارم پروردگارا، چون آرزوی مرا عملی کردی. اما سخت پشیمانم که چنین آرزو کردم. خلاصه غریبی شیرینی ندارد دوستان، شیرینی ندارد. اگر چند یکی از روزهای خوب خودت را نیز بهترین روزت در غریبی اگر شماری هم ذره شیرینی ندارد دوستان. از پدر جدا، از مادر جدا، از زن و فرزند، برادر و خواهر، از همه جدا، خلاص تنها، مثل شمعی که در یک بیابانی بی درخت می سوزد و هر ثانیه بر ضرر او هست، زیرا آب می شود. در دل غریبی ها نیز چنین یک آتشی هست، چنین یک آتشی هست که یاد وطن، یاد نزدیکان و باز آن جوانانی که تازه به غریبی آمدند یاد دوست داشته می کنند که از همه زیاد آتش قلب عاشقان علنگه اش می سوزاند سینه را. آیا یار من در این مدت که من نیستم بر من خیانت نمی کرده باشد؟ به جای من کسی دیگر را به آشیان قلبش نمی شنانیده باشد؟ خلاصه همه فکر، درد و غم و اندوه از غریبی. خداوند تمام غریبان را در پناهش نگه دارد و ساق و سلامت به وطن برگرداند.
با احترام غریب بچه جمعه خان آدینه. خوب دوستان عزیز، امیدوارم از این یگان چیز به خود برداشته باشید. باقی شما را به الله یگانه میسپارم. خدا حافظ.